دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. بنا به درخواست برخی از شما همراهای عزیز کانال پارادوکسیلین، ویدیوی امروزمون رو به برخی خواننده‌های زن قدیمی اختصاص دادیم. دلکش، مرضیه، سوسن، مهوش، همیرا و در آخر هم به صورت مفصل به بانو قمرالملوک وزیری خواهیم پرداخت. مرجع ما در این ویدیو شخصیه که از سال 1350 تا 1356 سرپرست برنامه گلها و همچنین پایه‌گذار برنامه موسیقی گلچین هفته در رادیو ایران بوده. و این شخص کسی نیست جز هوشنگ ابتهاج، متخلص به سایه. پس بشنویم خاطرات امروزمون رو. اسم این ویدیو سایه و این زنان خوش صدا. زنان خوش صدای رادیو ایران. دلکش رو میشناختم. اسم دلکش اسمت بابلی بود. فوق‌العاده بود. یه صدای عجیب و غریب. من بین خواننده‌های زن صدایی به قرایی صدای دلکش نشنیدم. اما صداش تربیت نشده بود. من خیلی صدای دلکش رو دوست دارم و با همه آوازهای اون آشنا هستم. من که اومدم رادیو از دلکش دعوت کردم. در زمان مرحوم پیرنیا که برنامه گلها رو درست میکرد، دلکش رو تو رادیو راه ندادن. برای اینکه دلکش خیلی جسور بود. یه روز هم رفت تو اتاق پیرنیا و گفت من به فلانم حساب نمی‌کنم تمام رادیو رو. تو به من سخت میگیری که بیام فلان چیزو بهت بدم. خیلی بی‌حیا و آشکارا با همون کلمات مستهجن این حرفا رو به پیرنیا گفت. تفلک پیرمرد. این اواخر هم دلکش برای کنسرت اومده بود اروپا. وقتی استراحت من رفتم پشت صحنه. تا منو دید پا شد و حال احوال کردیم. گفتم بشین و نشست. من سرشو بوسیدم. بعد رفت همه جا با ذوق تعریف کرد که آقای ابتهاج سرمو بوسید. من تمام اون کنسرتشو با گریه شنیدم. اون جلال صدای جوونیش به ذهنم اومد. از مازندران که اومده بود تهران آتشفشان به پا کرده بود. خیلی خوب میرقصید و تصنیف‌های محلی مازندران مثل مریم جان و رباب جان رو میخوند. و اصلا تمام ایران رو تسخیر کرده بود. بعد هم شمع مجلس بزرگان شده بود. دیگه دعوا بود که امشب تو مجلس کی بخونه. خیلی زن مردمی بود. درست نقطه مقابل مرضیه. مرضیه با سناتورها و وزرا و امیرای لشکر مجلس داشت. اما دلکش اینطور نبود. تو 51 سالگی آوردمش رادیو. سال 1355. 2 تا کار قدیمی رو بازسازی کردیم. یکی به کنارم بنشین بود. نمیدونید چه روزی بود. من در تمام مدتی که تو اتاق فرمان ایستاده بودم، گریه می‌کردم که این زن چقدر با شکوه داره میخونه. 2 تا کار با کیفیت خیلی خوب ازش ضبط کردم. بعد این آقای مهدی خالدی به یه فکرایی افتاد. خب این کارها مال رادیو بود. مثلا اینجا 20 سال پیش 200 تومن پول آهنگ گرفته بودن و رادیو دیگه نمیتونست به اینها پول آهنگ بده. مهدی خالدی اومد گفت من برای هر آهنگ 100,000 تومان میخوام. گفتم آقای خالدی اصلا ممکن نیست چنین چیزی. قیمت یه آهنگ خیلی عالی تو رادیو حالا 2000 تومنه. ضمن اینکه طبق مقررات نمیشه برای کاری که پولش داده شده پول داد. ولی شما اجازه بدید که من از طریق دیگه‌ای جبران کنم. بعد رفتم به آقای قطبی گفتم که یه بودجه‌ای معین کنه تا من بتونم به بهانه قدردانی و تجلیل یه پولی به عنوان هدیه به آقای خالدی بدم. قرار بود 10-20 هزار تومان برای هر آهنگ بدیم. که آقای خالدی گفت نه خیر. 100,000 تومان میخوام. اگه این اتفاق نیفتاده بود، ما تا موقعی که دلکش میتونست بخونه کارهاشو بازسازی میکردیم. حیف شد. خیلی حیف شد. تو این کنسرت‌های اروپا که اومد با عصا تک و تنها وارد صحنه شد و بعد نوازنده‌ها دنبالش اومدن. نشست و یکی یکی نوازنده‌ها رو معرفی کرد. خیلی جالب بود. هنوز همون گردنکشی رو داشت. بعد گفت من هر چی بخونم شما ازش خاطره دارین. شما چشمتونه که میبستی خیال میکردی که دلکش جوون داره میخونه. اونقدر صداش خوب بود. برسیم به خانم مرضیه. مرضیه رو از سالهای 25 میشناختم. توی خونه خانم نجات خدمت میکرد. اسمش هم مرضیه نبود. اشرف السادات بود. وقتی مهمون میومد خونه خانم نجات، قلیون میورد و پذیرایی میکرد. خیلی زبر و زرنگ بود. بعد فهمیدن صدا داره و پاش به رادیو باز شد. گویا آقای خالقی یا مرحوم پیرنیا اسمشو گذاشتن مرضیه. چون مرضیه اسم معشوق شیدا آهنگساز معروف بود. اوایل هم مرضیه آهنگهای شیدا رو خونده بود. بعد هم روزنامه‌ها جنگ مرضیه و دلکش را انداختن. ملت 2 قسمت شدن. یه عده طرفدار دلکش بودند و یه عده طرفدار مرضیه. مرضیه از همون موقع هم تو خونه بزرگان و شخصیت‌های مملکتی میرفت و میخوند. مرضیه صدای بدی نداشت. بد نبود. و اما خانم سوسن خیلی عالیه. سوسن ایرج میرزای خواننده‌های زن بود. در کار خودش یگانه بود. این بنده خدا با چه بدبختی‌ای هم مرد. تو آمریکا توی گاراژ زندگی میکرد. این هموطنای ما هیچ توجهی بهش نکردن. وقتی مرد همه گفتن آی چه هنرمند بزرگی مرد. اون مصاحبه‌ای که اون بنده خدا میگفت چون پول ندارم کسی بهم شعر و آهنگ نمیده رو شنیدم. خیلی ناراحت شدم.
ویژگی صدای سوسن یه صدای سوخته و یه صدای خیلی موثر داشت. کاراش یکی از یکی بهتر بود. رفتی به سفر، نمیشه. وای. چند سال از 28 مرداد گذشته بود. خاکستر مرده رو شهر ریخته بودن. یه مسابقه فوتبال بود و من رفتم استادیوم امجدیه. چای چیرودی امروز. این امجدیه اون روز بیرون از شهر بود و من پیاده میرفتم. استادیوم پر از جمعیت بود. سالها بود که این همه جمعیت ندیده بودم. بلندگوی امجدیه این تصنیف سوسن گذاشته بود. نمیشه، دلم نازک شده مانند شیشه. با خودم گفتم این سرود ملی ماست. نمیشه. هر کاری میکنیم نمیشه. من با سوسن آشنا نبودم. بیشتر تو کافه‌ها و کاباره‌های پایین شهری میخوند. مثلا یه کافه بود تو لاله‌زار اونجا میخوند. خیلی طرفدار داشت. میمردن براش. ولی از سوسن پرطرفدارتر بانو مهوش بود. کی میگه کجه؟ یه خانم بود تو کاباره‌ها میخوند. بیشتر برای کلاه مخملیا میخوند. دستشو میزد به پشتش، معذرت میخوام، میگفت کی میگه کجه؟ مشهور عالم بود این شعر. نمیدونید چه خبر بود. سر و دست میشکوندن واسش. بعد از تشییع جنازه تختی بزرگترین تشییع جنازه‌ای که در تهران اتفاق افتاد، تشییع جنازه بانو مهوش بود. یک بار یه اجرای زنده از این تصنیف دیدم. اصلا ملت تو خیابون دم میگرفتن. کی میگه کجه؟ بانو مهوش تو کافه میخوند. یه کافه بود نزدیک سیدخندان، تو خیابون شمرون. وقتی بانو مهوش خودشو یه وری میکرد و دستشو میزد به اونجاشو میپرسید، مردم از ته دل جواب میدادن کی میگه کجه؟ رکیک نبود که، یه عضوی از بدن دیگه. اینی که مهوش خوب میخوند یا نه بابا، دامنشو میزد بالا، یه پاهای خپل چاق گوشتی هم داشت که حال آدم به هم میخورد. یعنی کمترین نشان از لطافت زنانه نداشت. ولی واقعا براش سر و دست میشکوندن مردم. در صورتی که وقتی قمر مرد 5-6 نفر دنبال جنازش بودن. عجیب بود. هر جا تو هر خونه‌ای میرفتی این تصنیف بود. مرد 80 ساله بشکم میزد و میگفت کی میگه کجه. اصلا مضحکه‌ای شده بود. یه رادیو نیرو هوایی هم بود، هی این تصنیف رو پخش میکرد. اون رادیو از 7 دولت آزاد بود. کتاب خاطرات هم داشت. خاطرات بانو مهوش. تو خیلی خونه‌ها به چشم دیدم. خاطرات بانو مهوش رو گذاشتن کنار شاهنامه حکیم ابوالقاسم فردوسی. اگر مرگ داد است، بیداد چیست؟ کنار کی میگه کجه؟ راجب خانم همیرا نه. ببینید تجویدی آواز همه اینها رو خراب کرد. تجویدی خودش اینجوری میخوند و به همه اینها همینطوری خوندن یاد داد. و صدای اینا رو خراب کرد. همیرا صدای باز خوبی داشت. ولی بر اساس اون چیزی که یاد گرفت صداش خراب شد. همیرا چند تا از آهنگ‌های تجویدی رو خونده و خوب هم خونده. آهنگ‌های تجویدی نوع خیلی خوب آهنگسازی ایرانیه. تنظیم آهنگ‌ها رو هم خود تجویدی انجام میداد. در کارش اوستا بود. ذوق و سلیقه خوبی داشت. با شعر و ادبیات هم بیش از دیگران انس و الفت داشت. یک کلامی هم رو آهنگ‌هایی که میساخت میگذاشت و بعداً تصنیف سازایی که برای آهنگاش کلام میساختن مقداری از کلامش رو تو تصنیفاشون حفظ میکردن. نوازندگی آقای تجویدی قطعاً به آهنگسازیش نمیرسید. و اما میرسیم به بانو قمرالملوک وزیری. قمر زیبا نبود. ولی خب جلال و شکوهی داشت. همه عاشقش بودند و آرزو داشتن یه لحظه ببیننش. داستان اولین باری که شهریار قمر رو دیده رو براتون بگم. شهریار میگفت من آرزو داشتم قمر رو ببینم و صداشو بشنوم. اون موقع نوار و صفحه هم که نبود. میبایست قمر جایی میخوند و شما هم اونجا بودی تا بتونی ببینی و صداشو بشنوی. همه که نمیتونستن به کنسرت قمر مثلا در گراند هتل برن. شهریار یه دوستی داشته که حالا اسمش یادم نیست. این بابا هم قرینه شهریار تخلصشو گذاشته بود شهیار و تو دستگاه تیمورتاش کار میکرد. دستگاه تیمورتاش هم در واقع مثل دستگاه سلطنتی بود و تیمورتاش خودش اصلاً یه پادشاه بود. وزیر درباری مثل اسدالله علم نبود. شهریار میگفت یه روز این دوستم شهریار به من گفت فلان شب قمر میاد به دربار تیمورتاش. شهریار میگه منم خودم رو لوس کردم و گفتم منو هم باید با خودت ببری اونجا. اون رفیقم هم میگفت بابا مگه میشه؟ هر کسی رو اونجا راه نمیدن. خلاصه اون دوستم هم خیلی منو دوست داشت و خیلی تقلا کرد و بالاخره اجازه گرفت که یک شاعر جوان هست و فلان. البته اون دوران آغاز دوره درخشش شهریار هم بود. تازه اون دیوان اولش چاپ شده بود که ملک الشعرای بهار تو مقدمش نوشته بود که شهریار نه تنها افتخار ادبیات ایران که افتخار عالم شرقه. این حرفو ملک نوشته، شوخی نیست. خلاصه شهریار میگه من پا شدم رفتم اونجا. یه جوونک بی سر و پا و گرفتم گوشه مجلس نشستم. بعد قمر اومد. تیمورتاش از بالای مجلس رفت جلوی در.
زانو زد و دست قمر رو بوسید و قمر رو برد صدر مجلس نشوند. خودشم با احترام کنارش نشست. من هم مثل این که خواب میدیدم مات قمر بودم. مجلس که گرم شد یک نفر به شوخی گفت خانم قمر، شما در این مجلس یک عاشق بیقرار دارین. قمر با شوخی گفت کیه این آقا؟ منو نشون داد و گفت شهریار شاعر. قمر گفت این شاعره؟ من که باور ندارم. اگه راست میگه که شاعره، یه شعر برای من بگه. خلاصه منو کردن تو اتاقی و در رو برون بستن. گفتن تا شعر نگی نمیتونی از این اتاق بیای بیرون. منم گفتم آخه بی‌انصافا، یه چراغی، یه شمعی به من بدی. اونجا 4 بیت از اون غزل معروف رو ساختم. و چه غزل خوبی هم ساخته شهریار. خیلی خوب ساخته. ساده و روان و صمیمی. از کوری چشم فلک امشب قمر اینجاست. آری قمر امشب به خدا تا سحر اینجاست. آهسته به گوش فلک از بنده بگویید چشمت ندود این همه یک شب قمر اینجاست. آری قمران قمری خوشخوان طبیعت، آن نغمه سرا بلبل باغ هنر اینجاست. شمعی که به سویش من جان سوخته از شوق، پروانه صفت باز کنم بال و پر اینجاست. تنها نه من از شوق سر از پا نشناسم، یک دست چو من عاشق بی پا و سر اینجاست. هر ناله که داری بکنه ای عاشق شیدا، جایی که کند ناله عاشق اثر اینجاست. مهمان عزیزی که پی دیدن رویش، همسایه همه سر کشد از بام و در اینجاست. ساز خوش و آواز خوش و باده دلکش، ای بی خبر آخر چه نشستی؟ خبر اینجاست. ای عاشق روی قمر، ای ایرج ناکام، برخیز که بازان بت بیدادگر اینجاست. آن زلف که چون حال به رخسار قمر بود، باز آمده چون فتنه دور قمر اینجاست. ای کاش سحر ناید و خورشید نزاید، ای کاش سحر ناید و خورشید نزاید، که امشب قمر اینجا، قمر اینجا، قمر اینجاست. بعد شهریار گفت که در زدم و گفتم قربان شعر حاضره. اومدم و واسدادم و خوندم. قمر از جا بلند شد و منو بغل کرد و بوسید. شهریار اینجا رو طوری تعریف میکرد که انگار همه دنیا رو بهش داده بودن. میگفت قمر منو برد بالا کنار خودش نشوند. منم نشستم پیش قمر و تیمورتاش. کیف میکرد شهریار. هر بار این قصه رو تعریف میکرد و قش میخندید. من هم قمر رو دیده بودم. یه روز تو خیابون شاهرضا داشتم میرفتم. یه ماشین کنارم وایساد. سایه بیا بالا. برادر پوری سلطانی بود. گفتم نه، میخوام برم خونه. گفت میخوایم یه جایی بریم. گفتم نه، حوصله ندارم. گفت میخوایم بریم خونه قمر. رفتم سوار شدم. خونه قمر طرف نارمک 400 دستگاه اونجاها بود. بعد دیدم 3-4 تا ماشین دیگه هم هست. آقای کسایی و تاج اصفهانی و یه عده‌ای بودن. 40-50 نفر بودن. با خودشون غذا و مخلفات آورده بودن. خلاصه رسیدیم. در زدیم. قمر اومد دم در. من میدونستم که قمر سکته کرده و دیگه صدا نداره. ولی اون لحظه هیچ یادم نبود. گفتیم سلام. با یه صدای گرفته‌ای گفت سلام قربان شما. من همونجا بغض کردم. مگه میشه چنین چیزی تو طبیعت اتفاق بیفته؟ قمر صداش در نمیومد. موهاش طوری بود که انگار پارسال حنا بسته. رنگ حنا رفته و از وسط فرق باز کرده. و ریشه های مو سفید و خاکستری بود. مثل طناب‌های چرک بافته شده. یه چادر نماز سفید خالخالی به کمرش بسته بود. طبیعت گاهی خیلی عجیب و غریبه کارش. زنی که همه آرزو داشتن یه دهن آوازشو بشنون، صداش در نمیومد. اون صحنه قابل تصویر و بازگفتن نیست. حقش ادا نمیشه. خیلی اذیت شدم. اصلا داشتم دیوانه میشدم. یه بار دیگه هم این حالو تجربه کردم. فرامرز پایور سکته کرده بود و من رفتم به دیدنش. خب دست راستش فلج شده بود. بعد من دیدم که این آدم پرتحرک پرنشاط سایه منظم که دائم در تکاپو و تمرین آفرینش بود، دستش به این حالت افتاده و دیگه نمیتونست ساز بزنه. من خیلی به خودم فشار آوردم که جلوی پایور مثل بچه آدم بشینم. بعد که از پایور خداحافظی کردم و از اتاق بیرون رفتم، تو راهروی خونه‌شون سرمو گذاشتم به دیوار و زار گریه کردم. طوری که خانم پایور نگران شد و اومد دلداریم داد که آقای ابتاج، خودتون رو ناراحت نکنین. برگردیم به خونه قمر. خلاصه رفتیم تو. بیچاره پا شد پذیرایی کنه. گفتیم خانم قمر شما بشینید، ما همه چی با خودمون آوردیم.
اونم گرفت رو زمین نشست. بالا سرش یه عکسی ازش بود. همون عکسی که نیم تاج داره و یقه دکولته داره. یه کنتراست غم انگیزی بین قمری که رو زمین نشسته و عکس بالای سرش درست شده بود. غذا گرم کردند و شام خوردیم و ساز و آواز شروع شد. کسایی نی زد و تاج شروع کرد به خوندن. وای، این زن سرشو گذاشت به زمین مثل حالت سجده و شروع کرد به زوزه کشیدن. زجه میزد. ساز قطع شد، آواز قطع شد و همه زدن به گریه. نمیدونید چه وضعی بود. مجلس عزا شد. شیشه های اتاق قمر شکسته بود. مهندس سلطانی برادر پوری فردا یه نفر رو فرستاد که شیشه رو عوض کنه. قمر گفت با آقای مهندس سلام برسونین. بگی شیشه انداختم. قبول نکرد. وقتی قمر میخوند کسی جرئت نمیکرد بهش پول بده. جواهر زیر پاش میریختن. بعد یکی جواهرات رو جمع میکرد و تو کیسه میکرد و میداد به قمر. وقتی قمر میخواست با درشکه برگرده، از همون درشکه چی شروع میکرد به بخشیدن جواهرات. حتی تو این روزگار بینوایی گفتن که خانواده‌هایی بودن که قمر چادر سیاه سر میکرد و بدون اینکه کسی اونو بشناسه میرفت دم خونه‌هاشون و زغال و برنج میداد. اونها نمیدونستن قمره که داره بهشون کمک میکنه. یه زن بی‌نیاز دست و دلباز. آخرش هم در فقر مرد. یه روز من شمرون تو خیابون پهلوی ولیعصر با تاکسی به آلما داشتم میرفتم. دیدم رادیو یه مصاحبه‌ای با قمر داره پخش میکنه. قمر سکته کرده بود. ولی صداش بهتر از اون روز بود. یه خانم فروزنده اربابی بود که خیلی مصنوعی حرف میزد. کلی لفاظی کرد و گفت خانم قمر، شاگردان شما خانم الهه و خانم شمس اجازه میخوان که برای شما آواز بخونن. اصلا اینها در حدی نبودن که شاگرد قمر باشن. این خانم شمس همشهری ما بود. اینا میخوندن و قمر هی گریه میکرد. صدای گریه قمر از رادیو پخش میشد. راننده ماشین همینطور اشک میریخت. حالا ببینید چی به من گذشت. خیلی چیز عجیبی بود. تو اواخر عمر قمر بیش از اینکه سکته بکنه تو کافه گلشن میخوند. تو خیابون شاه‌آباد. از غرب که به طرف میدون بهارستان میاین، دست راست یه کوچه باریک و درازی بود که ته کوچه یه در بود که به یه باغ بزرگ باز میشد. اونجا کافه گلشن بود. بیشتر کلا مخملیا تو این کافه بودن. خب بیچاره قمر ناچار بود اونجا بخونه که شبیه یه مقدار پول بگیره. من رفتم اونجا. کلا مخملیا بهش میگفتن فلان تصنیفو بخون. خب قمر که تفلک این تصنیف‌های بازاری رو بلد نبود. میگفت چشم. اونم میخونم. بعد قمر میخوند. برمی نیاید از دل تنگم نفس تمام چون نالی کسی که به چاهی فرو بود. این هم از کشور ما. دوستان در اینجا به انتهای این ویدیو خاطرمون میرسیم. امیدواریم خوشتون اومده باشه. باز هم ما رو ببینید و ویدیوهای ما رو با دوستان خودتون در میون بگذارید. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.